سلام بچه‌ها، این حاجی بوبو رو مامانم برام گرفته اومدم با شما آنباکسش کنم. بچه‌ها من رنگ صورتی و بنفش و آبیشو دوست دارم. سیکرتش هم اگه در بیاد که عالی میشه. بریم آنباکسش کنیم. خب ببینیم چه رنگیه. واقعا خیلی خوش شانسم. لبوبو هم گرفتم صورتی در اومد بچه‌ها. اینم کارتشه. چه بویی میده بچه‌ها. آخه قیافش رو نگاه کن. خیلی نازه.